شیعه حقیقی سید الشهدا حضرت زینب کبری سلام الله علیها پر از سید الشهداست وجودش، همه وجودش امام حسین هستن. شما جز امام حسین در این وجود نمیبینید و اون وقت ببینید چه با او شده، خدا بهش چه داده با این محبت. من این شعر نمیفهمم. کربلا در کربلا میماند اگر زینب نبود. من نمیفهمم. امام حسین کلمه تامه است، همه عالم دست خودش، ولی در این حال درسته، به یک معنا درسته. یعنی چی؟ یعنی ما از طریق حضرت زینب به کربلا وصل میشیم. واقعا ظهور نور امام حسین در عالم به واسطه این وجودهای مقدس دیگه. اونا اصلا میفهمن گودی قتلگاه یعنی چی و چه اتفاقی داره اونجا میفته. اگر کسی بخواد حامل اون رحمت الهی باشه، یا رحمت الله الواسع، اگر بخواد مهماندار بشه و سفره پهن کنه دستگاه امام حسین باشه، خودش باید به اون ضیافت راه پیدا کنه و مدخل ضیافت امام حسین بلاست. باید بره با امام حسین تا وسط بلا. و کی مثل حضرت زینب کبری تا اونجا رفته و کی در وسط بلا ضیافت رو چشیده؟ در وسط بلا هم پیر شده، هم موهاش سفید شده، هم میفرماد ما رأیت الا جمیلا. کی؟ شیعه یعنی با بلا امام خودش آشناست. ولی واقعا اگه زینب کبری نبود ماها محروم بودیم، این فیض به ما نمیرسید، ماها دستمون گرفته نمیشد. چقدر ما بدهکار حضرتیم اصلا نمیشه بگی. صبح و شب هرچه میتوانیم خدا رو شکر کنیم، هرچه میتونیم خودمونو فقیر حضرت بدونیم جا داره. واقعا هرچی ما داریم از کربلاست و فیوزات کربلا با حضرت به ما میره.